چند جه داره، یعنی توش هم حتی چاپ گذاشته. شما توی پکش هم نگاه میکنید چاپ داره بدون سبز. گونیایی که بچه‌ها میبینید 70 کیلوییه. این گونی میره تو دستگاه دی استونر. دی استونر رو حاج محمد بیاره. این دستگاه دی استونره. ستون ینگ اینجاست به مولا. اصلا دستگاه رو ببین. آقا سلام عرض شد. حاج محمد اومده با یه رست نابی قهوه کلمبیا. بچه‌ها این قهوه کلمبیا تولدوه. امروز قراره با هم یه رستش کنیم. اسپشیالتی کافی رست برای قهوه‌های گجت‌های دمی و عرضم به خدمتتون که یه پروفایل ناب براش قراره ببندیم کلمبیا تولدو رو و میریم که بهتون بگم از چند کیلو استفاده کنید برای رست نابی و پاکت‌های خوشگلی اینجا روی میز چیندم. یه بررسی روی پاکت و کلیت شکل قهوه خواهیم داشت. بعد اینکه رست میشن اینجا چه فرآیندی روشون انجام میشه تا برسن به این پاکت‌های جیگیلی مگولی خوشگل و یه رست نابی با هم دیگه قراره بزنیم. حالش رو ببریم تو چنل حاج محمد. یه رست نابی. به این کلمبیا چیست حاجی؟ واقعا دیوونه کننده است. من یکی از خفن ترین قهوه‌ای که خیلی خودم دوست دارم کلمبیا، چون حرف نداره کلمبیا. قهوه‌ای که قراره امروز با هم یه رست کنیم بچه‌ها این گونیشه. کلمبیاه، تولدوه، خیلی خفنه. جزو بهترین قهوه‌ای بوده که من اینجا زدم. بهترین روشی که میشه این قهوه رو استفاده کردش، توصیه من اینه، هم میتونید تو بلند استفاده کنید بستگی به رستتون داره، اسپرسو بلند رو به صورت تک هم میتونید سروش کنید، ولی به صورت دمی هم بد طعم ناب و گنگی داره، اسیدیتی خیلی ملایم، میوه‌ای و عرضم به خدمتتون اینجا تیستینگ نوتسش رو براتون میخونم. fruity aroma, bright acidity with medium body, grapefruit, sweet and clean finish. ورایتی این قهوه یا زیرگونش کاستیلوه و پروسسش واشته. کلمبیا تولدوه. در رابطه با توضیحات روی گونی بخوام براتون بخونم، این تولدو ناب زده فوندو ناسیونال دل کافه defined country of origin Colombia Toledo Arabica green coffee beans washed date of production February 2021 expiry dateش February 2026. 5 سال تاریخ انقضا دادم به قهوه بدون سبز. گونیایی که بچه‌ها می‌بینید 70 کیلوییه این گونی و کلمبیا اکسلسو خورده. کلمبیا مدل‌های مختلفی داره. مثلا تو تهران که ما رست می‌کردیم نمیدونم اکسلسو داره، سوپریمو داره و یه تفاوت کلی که قهوه کلمبیا یعنی سایزشون رو مشخص می‌کنه. همه اینا چارت مارت حاج محمد همش ریخت. چیزی که خیلی مهمه کلمبیا مثلا سوپریمو داره، اکسلسو داره و اسکرین هاش متفاوته. یعنی چی؟ یعنی که مثلا رو گونی کلمبیا خورده اسکرین 18، اسکرین 19، 16. این اسکرین سایز دونه قهوه رو شما میگه، یعنی مثلا 18، 16، 17 از یه سری مش استفاده میکنن، ابزاری که سایز دونه قهوه رو مشخص میکنه و به شما نشون میده که این دونه چقدر بزرگه چقدر کوچیکه. بزرگ بودن و کوچیک بودن دلیلی بر خوب بودن دونه قهوه نیستش. ما قهوه‌ای داریم اتیوپی بمبه نشالانوروبیک دونه‌هاش انقدر اندازه قهوه هم داریم انقدره ولی خب میگم یعنی کیفیت بستگی به سایز دونه نداره. ولی کلمبیا یا کنیا یا کلا همه قهوه، کنیا رو معمولا مثلا میگن کنیا AA یعنی درشت دونش. کلمبیا مثلا میگن اسکرینش 19 سایزش بزرگه. روشیه که سایز قهوه رو دسته‌بندی میکنن ولی درشت بودن قهوه دلیلی بر خفن بودنش نیستش. بنا به نژادشه، بنا به اون پروسسی که روش انجام شده است، بنا به اون ویژگی‌های طعمی که اون قهوه داره، اینا اول مهم‌تره تا بزرگ بودن و کوچیک بودنش. و اسکرین این قهوه 18 یه قهوه نرمالیه. کلمبیا اکثرا بزرگه، یعنی کلمبیا خیلی کوچیک شما پیدا نمی‌کنید مثل اتیوپی از نظر سایزی، ولی از نظر درشتی بخوام به صورت کلی بگم قهوه‌های پاناما ماشاءالله همشون بزرگن که اینقدر. پاناما که نژادهای مختلف داره، معروف ترینش که قاعدتاً اکثر بچه‌هایی که تو فاز قهوه دوستان هستن پاناما گیشا به نژادش کشیده است ولی خب خیلی درشت نیستش. پاناما مارگو وی پی یکی از ورایتی‌های نابیه که بسیار اینقدر دیگه اندازه پارچه بلندره. امروز پروفایلی که حاج محمد میخواد برای این کلمبیای تولدو ببنده که بیاد توی این بسته‌های خوشگل مشکل نابی که این رست شده است دیگه، بیاد توی این بسته قرار بگیره. پروفایلی که من بستم از 4 کیلوگرم قهوه به این حالت 4 کیلوگرم قهوه رو حاج محمد میریزه. دستگاهم کاملا گرم و آماده است و قبل اینکه این توضیحات رو به شما بدم من 2 تا رست قبل این با این دستگاه انجام دادم. این دستگاه این آماده است. برای اینکه یه قهوه نرمال و خوب بدید بیرون بهتره که 1-2 تا رست 3 تا رست اولتون رو با قهوه کامرشیال تر شروع کنید که دستگاهتون تو اون مدار مورد نظر قرار بگیره، نظر گرم شدن و سرد شدنش، و بعداً بریم توی رست یه چیز معقول تر. و من قهوه ریختم بالا. نرم افزار کراپستر حاج محمد اینجا بازه. اینجا کراپستر رو سیستمه و بریم که یه پروفایل نابی، یه قهوه نابی اصلا دونه سبز شده. اینا بردارم بهتون نشون بدم. این یه قهوه واقعا خفنه بچه‌ها.
مثلا بو میکنم یکم دیگه بریزم که نشونتون بدم دونه رو خودش رو ببینید. یه واشت محمدی ها. واشت شما نگاه کن، مثلا نگم برات تا قهوه به خدا. اوه 2 تا دونش ریخت. خودم ترجیح همین قهوه‌ایه، یعنی بخوام واسه قهوه دمی خود حاج محمد بزنه چیزی که حال کنم امروزه من با اتیوپیای نچرال حال میکنم. اتیوپیای نچرال باحال، ولی اینم قهوه خفنیه برای دمی، واقعا حرف نداره اصلا نگم برات. کاری که انجام میدم رو ماشین دمای ورودیمو تنظیم میکنم که تو چه دمایی میخوام قهوه رو بریزم داخلش و عرضم به خدمتتون بره که تنظیم شعله‌مو انجام میدم که خیلی مهمه شما با چه حرارتی قهوه رو واردش کنی و ساکشن یا مکش رو تنظیم میکنم که رو چه قدرتی هوا رو بکشه بیرون. ترجیحاً این قسمت ایرفلو رو من تو روز تغییر نمیدم. خیلی از اساتید و دوستان عزیز با این بازی میکنن. حاج محمد ایرفلو رو ثابت میذاره میره جلو، با حرارت بازی میکنیم و تو پروسه فرست کرک قبل اینکه برسه به فرست کرک 20 ثانیه مونده 30 ثانیه مونده ایرفلو رو بیشتر میکنم که مکش هوای بیشتری داشته باشه و تو حین فرست کرک حاج محمد نه شعله رو دست میزنه نه ایرفلو رو بالا پایین میکنه، میذارم مسیرش ادامه بده و یه خروجی ناول محمدی بده بیرون. دمای حرارت میرسه به اون چیزی که میخوام. بچه‌ها کلمبیا رو من با دمای این قهوه رو من ورودش رو با دمای اگه گفتید چند میزنم، با دمای بین 195 190 میزنم وارد دستگاه بشه. کراپستر استارت پری اینتری 2 تا تقه محمدی پسند میزنی، پری اینتری رو میبندیم. شعله‌مون رو اینجا تنظیم کردیم. ساکشن، درام اسپید، خیلی هم ماشینا دسترسی به درام اسپید به شما میدن. مثلا یه ماشین خیلی نرمال بخوام تو ایران بهتون معرفی کنم که حالا برند ایرانی نیستش ولی ترک خفنه، مثل بسکا برند خیلی خوبیه، اونم تنظیم درام داره که مثلا میتونی شما تنظیمش کنید تو دقیقه چقدر بچرخه. تمامی ماشینالات امروزه این دسترسی رو به شما میدن. شما میتونید کنترل هوای خروجی مکش رو روش انجام بدید، شعله‌تون رو کم و زیاد کنید و درام اسپیدتون رو تنظیم کنید و تمامی اینها بستگی به دونه قهوه‌تون داره که حالا قبل اینکه این قهوه رو اصلا واردش کنید بدونید که رطوبتش چقدره، دنسیتیش چقدره، برای چه فرآیندی میخواید رستش کنید، فیلتر اسپرسو مشتریتون اینو برای چی میخوادش، این قهوه رو چه چیزی میخواد استفاده کنه و بازار هدفتون رو بشناسید، برای چه افرادی میخواید این قهوه رو پرزنت کنید و این تمامی این اطلاعات به شما کمک میکنه که یه پروفایل بهتر ببندید بنا به چیزی که مشتریاتون دوست دارن و با رعایت کردن متدهای امروزی میتونید به این خروجی برسید و حالش رو ببرید و عشق کنید. عشق. خب اتفاقی که الان میفته حاج محمد، یه چیز مهمی که تو رست وجود داره، تو ویدیوهای قبلی هم خدمتتون گفته بودم، قهوه دمای محیط سبز. وقتی میریزی تو دستگاه دمای دستگاه بالاه، مثلا 190 درجه 200 درجه 180 درجه میخوای قهوه رو بریزی تو این درام داغ. قهوه سرد، درام داغ، وقتی میریزه داخلش دمای 190 200 شروع میکنه اومدن پایین، میاد اینجوری گرافت پایین و میرسه به یه جایی که دیگه چون از زیر داره بهش حرارت مستقیم وارد میشه، دیگه دمای دونه‌ها سردیشونو از دست دادن، با شرایط اینجا وقف گرفتن، میخواد بره بالا گراف. به اون قسمتی که میخواد بره بالا بهش میگن ترنینگ پوینت یا تی پی، جایی که دمای دونه سبز دیگه دمای درام مثلا از 190 200 اومده رسیده به 80 به 90 به 70 بنا به اون پروفایلی که میبندید داره میره بالا. اونجا تو سیستمش میگن ترنینگ پوینت. و یکی از مهمترین چیزایی که به عنوان کسی که میخواد قهوه رست کنید بدونید، مثلا این دستگاه 5 کیلوییه، 6 کیلو، 7 کیلو، شما میای یه پروفایل می‌بندی می‌خوای 4 کیلو درش قهوه بریزی و باید اگه مثلا می‌خوای این قهوه رو به صورت 40 کیلو بدی بیرون، 40 کیلو پروداکشن داشته باشی تحویل مشتریتون بدی، توی خط توی جهت کانزیستنسی محصول بدی بیرون. خب که خیلی مهمه. حالا ما نرم افزار کراپستر استفاده می‌کنیم اینجا، الان بهتون میگم. حاج محمد یه دقیقه، هر کاری هم من انجام میدم اینجا تو سیستم کراپسترم می‌نویسم. شما برای اینکه این محصول یه نواخت و کانزیستنس داشته باشی باید خیلی حواست باشه به همه چی، به ترنینگ پوینتت، به چه دمایی وارد می‌کنی، چه دمایی قراره خارج کنی، دیسچارجت کیه، چند کیلو گذاشتی و بعد اینکه رست شد چند کیلو قهوه داد خروجی بکشیش که چند درصدش بخار شده رفته هوا. چون دونه سبز مثلا شما 1 کیلو میریزید دستگاه به شما 750 گرم میده، 850 گرم میده، بستگی به رستته، یه مقداریش بخار میشه میره و تمامی اینا توی کانزیستنسیتون یا یه نواختی محصولتون تأثیر داره. شما اگه 10 تا بچه 4 کیلویی بزنی و بخوای همه رو قاطی کنی و سرو کنی برای مشتری، باید این 10 تا شبیه به همدیگه توی خط باشن که محصول نهاییتون رو خراب نکنن، خدشه‌دار نکنن. و خیلی مهمه که تو رست حواسمون باشه که اینا همش یه دست باشه. و شما با نرم افزار کراپستر این قابلیت رو داری که اگه درست کنترلش کنی، چون
پروفایل عقب ست شده، به شما میگه تو این دقیقه این کار رو انجام بده با قهوه. پروفایل تست شده است، کاپ شده است و یه محصول خوب داده بیرون. شما میدونید تو چه دقیقه‌ای چه عکس‌العملی باید نسبت به ماشین رست و قهوه داشته باشی تا به اون خروجی یه نواخت در انتها برسی. و خب این خیلی کمک میکنه کراپستر به شما رسترهای عزیز و بکس کافی. قهوه چیست؟ که همه دیوانه اوست. همونطور که بهتون گفتم اول ویدیو، این رستی که میخوایم بزنیم برای قهوه دمیه، برای بروینگ کلمبیا تولدو، برای بروینگ. و بعد از اینکه رست شد دوباره سری فرآیند داره. با کالرمتر رنگش رو چک میکنم که تو چه پروسه‌ای رنگش قرار داره، رست رو به شما نشون میده. میدیوم رست شده، لایت رست شده، دارک رست شده، همه اینا رو به شما نشون میده. یکی از المان هایی که میتونید بفهمید قهوه‌تون کانزیستنس از نظر رنگی و ارزم اون رنگ کالرمتر که به شما نشون میده، به شما کانزیستنسی محصولم بعد 10 تا بچ میتونید قرار بدید رو کاغذ ببینید. مثلا این قهوه‌ای که الان زدم رنگش مثلا 60 58 70 و 9 تای بعدی رو چه رنجیه. اگه خیلی فرق میکنه، خیلی پایینه، خیلی بالاه، چه اشکالی داشتم تو پروفایلم، بیام بررسی کنم و درستش کنم تو دفعات بعدی. خیلی مهمه، چون قهوه‌های فاز اسپشیالتی کافی شما نمیتونید تو مقدارهای خیلی بزرگ رست کنی. مثلا نمیتونید برید تو 30 کیلو 40 کیلو یه قهوه‌ای که مثلا گرون قیمت مخصوصا رست کنی. اکثر قهوه‌های خیلی گرونو میان با سمپل رسترها میزنن، سایزهای کوچیک‌تر مثل روئس و مثلا دستگاه بولت و حالا قیمتش پایین‌تره. روئس خیلی خفنه. ایکاوا و یا مثلا سری دستگاه 2-3 کیلویی کوچیک قهوه‌های گرون. منظورم اینه که مثلا قهوه‌ای که دونه سبزش 7-8 میلیون تومانه، قهوه خیلی خاصو. نمیریزم مثلا 30 کیلو تو دستگاه یا علی مدد بزنی خروجی بدی. تو مقدار کمتر تمرکز بیشتر رستش میکنه. بله اینم حاج محمد ثبت کنه. از زمانی که رنگ قهوه‌تون از سبز یه سری مایلستون داره عوض میشه، میره داره استارت زردی میخوره، اینجا تو نرم افزار کراپستر میتونید دکمه کالر چنج رو انتخاب کنید و زمانی که انتخاب میکنید کالر چنج رو، اینجا بهتون نشون میده میلارد ریاکشن، داره اون کالر چنج انجام میشه تو سیستمتون که تا حالا نزدیک بشه بره به فرست کرک برسه و کارهای اداری انجام بشه. و پیشنهاد من اینه قبل اینکه فرست کرک برسه، فرست کرک عموما تو 200 درجه تا 204 درجه بستگی به قهوه 197 تا 204 درجه میخوره. بهترش اینه بهتر اینه که اگه قراره دماتون رو تغییر بدید یا هواتون رو کم و زیاد کنید، قبل اینکه این اتفاق برسه انجام بدید و تو حینش دستی بهش نزنید. این فرست کرک انجام شد سریع دما رو تکون ندید یا هوا رو تکون ندید. بسیار عالی. بریم یکم از سامپلر استفاده کنیم. بچه‌ها اسمش سامپلره. سامپلر شما دونه قهوه‌تون رو میتونید بوشو اینجا ببینید تو چه پروسه‌ای یه رستر میتونه بو کنه. از این قسمت شیشه‌ای رنگش رو میتونید ببینید، از خود سامپلر هم باز میتونید رنگش رو ببینید. قبل اینکه بریزمش داخل سینی، خنک کننده فن رو روشن میکنم. فرست کرک انجام شدش اینجا. ما تو سیستم ثبت کنیم که یادم نره فرست کرک داره انجام میشه. چرا؟ چون فرست کرک وقتی انجام میشه یعنی دیولپمنت تایمتون شروع شده. ما میخوایم یه دیولپ خوب بگیریم این قهوه و برای دمی این دیولپ رو در نظر گرفتم. حالا بهتون میگم چند درصد ازش دیولپ گرفتم. دستگاه رو چک کنم نریزه. قبل اینکه قهوه رو خروج بدم عرضم به خدمتتون بره که فن کولینگو این سیلو رو روشن میکنم. سیلو رو قهوه توی حالت عادی بریزه بیرون. دوستم یه فرآیند کاملا شیمیاییه، چه بوی نابی داره. یه مقدار حاج محمد هوا رو اینجا باز میکنه. الان تقریبا 1 دقیقه و 30 ثانیه از دیولپمنت تایم گذشته و تایم خروجه. حاج محمد بریم برای خروج. من اینجا پروفایل سیوش کنم. یه خروج محمدی پسند داشتیم. دیولپمنت تایم این قهوه بچه‌ها برای دمی که من در نظر گرفته بودم شدش تقریبا 1 دقیقه و 52 ثانیه تایم دیولپ داشتش این قهوه و 2 دقیقه ایدئاله. 1 دقیقه و 30 تا 2 دقیقه اوکیه، ولی همه اینا برمیگرده به اون محصول نهایی که شما حالا کاپ میکنید، آزمایشش میکنید ببینید اصلا طعم خوبی میده یا نه و خیلی بستگی به ذائقه مشتریتون داره. اول خودتون ببینید به چه صورته، چون اینو ما قراره سرو کنیم برای مشتری. نمیتونم خیلی شخصی به این نگاه کنم. یعنی مارکت هدفتون چیه؟ یکی بگم این مارکت هدف من کامرشیاله، مشتری که برای دمی هم میخواد این ویژگی‌ها رو بیشتر بارز میخواد تو قهوهش. میگه آقا من 50 کیلو از این قهوه دمیت میخوام، این مدلی برای من رست کن که مثلا طعمای استون فروت و چاکلتی و میلکی و اسپایسی بیشتری داشته باشه. ما سعی میکنیم تو رست به اون سمت ببریمش. ولی خب ماهیت این قهوه کلمبیا واش فروتی، میلک چاکلتی و تیست خیلی نابی داره. من خیلی دوستش دارم. یه دونه‌ش هم بشکنم. واقعا دوستش دارم. الان میارم جلو ببینید صفا کنید.
حاج محمد ببین با چه مشقتی این دونه رو براتون میاره اینجا. گوش داره میاد تو دوربین، دونه یه دست یا نواخت بره سر جاش. کلمبیای تولدو. بعد اینکه اینجا خنک شد میره تو دستگاه دی استونر رو حاج محمد بیاره. این دستگاه دی استونره، ستون ینگ اینجاست به مولا. اصلا دستگاه رو ببین، تیر هوایی دار. میره این تو، از اینجا این نمیره این تو، قهوه میره این تو، اینجا میاد بالا، اینجا پاک شدهش میاد بیرون که خدایی نکرده فارن متر و لوازم اضافی نداشته باشه. بعد میره تو قسمت پکینگ ایریا، شروع میکنن وصل کردن و کشیدن و پک کردنش، استیکر و لیبل میخوره و در نهایت میشه این محصولی که میبینید. یه قهوه نابی محمدی پسند برای فیلتر کافی و حرف نداره. این قهوه حرفی برای گفتن نمیذاره. من اینو خاموشش کنم. یه توضیح می‌خواستم راجع به پکینگ های قهوه هم بهتون بدم که اینا چینده بودم اینجا. امروزه یکی از چیزهای خفنی که تو دنیای رستری و قهوه فروشی خیلی مهمه پک کردن و خوشگلیشونه. یعنی 90% اجناسی که تو بازار خیلی خوب به فروش میرسه به خاطر بسته‌بندی و پک خوشگلشونه. خیلی تاثیر داره که اوکی شما یه محصول خیلی خوب داری ولی اگه دیزاین پکش و بسته‌بندی شکیل و خفنی نداشته باشه مخاطبو جذب نمی‌کنه، چون مخاطب نمیدونه تو این چیه. ولی اگه شما بتونی یه پکینگ اترکتیو خارجی بگم برای محصولتون بذارید و تو شوک دیسپلی قرار میگیره، هر کی رچه نگاه میکنه اون میشه. و این پکینگ های ما از نظر من خیلی باحال و خوشگلن. یه پکینگ دیگه میخواستم بهتون نشون بدم، یه رستری دیگه است که واقعا پشپریزون بودش برای این رستری که توی دبیه و اصلا اومده اینجا مثلا پانچ کرده و اینا، یعنی خیلی نابیه. در صورتی که من با قهوهش خیلی مثلا اونجوری که دوست داشتم نبودش، ولی انقدر پک خوشگلی زده. پک خوشگل منظورم اینه، مثلا اومده اینجا اینجوری اینو زده، آنکو برجسته طور رنگی، می‌بینی اینجوری نور میخوره قشنگ، چقدر نابه. زیرش اومده کلی توضیحات و خفن داده. بعد اینجا شما اینو ورمیداری، بذار حاج محمد اینجا اومده توش چند جداره، یعنی توش هم حتی چاپ گذاشته. شما توی پکش هم نگاه میکنی چاپ داره، کل جدارهای پک چاپ داره و همه اینا برجسته است. در صورتی که به نظر من قیمتی که داره برای این قهوه میگیره فقط پول پکشه. محصول توش محصول خفنی نیستش به نظر من، ولی چون پک خوشگلی داره همه میخرن و قیمت بالایی هم داره. تقریبا این قهوه به پول ایران بخوام بهتون بگم، به ریال بگم، تقریبا 8 خورده ریال، 8.5 ریاله. میشه 8.5 ریال رو ضرب در 130-140 تومن کن، چیزی هولوش 1 میلیون خورده تومن 250 گرم قهوه رو داره میفروشه به دلیل برندینگش و پک خوشگلش. و امروزه پکای رنگی و خوشگل و این تریپیا خیلی تو دنیای قهوه طرفدار داره و پیشنهادم اینه اگه یه رستری و کارهای مرتبط با قهوه انجام میدید برید به این سمت. اینم که از یکای بینوله، واقعا قهوه نابی یمنه. این که دیگه ستون گنگ کلمبیا گیشاه، اینو بهتون نشون بدم. چینیا کاموینیه، پکو ببین، چینیا کاموینی بعد گنگه، خودم عاشقشم. پس یکی از مهمترین چیزایی که تو برندینگ و رست قهوه وجود داره پکینگ و متریالی که داخلشه. بعدش یعنی پکت خوشگل باشه میتونه متریال هم ساپورت نکنه ولی یه پول خوب هم مخاطب میگیری، چون مخاطب وقتی پک رو میبینه میگه واو عجب پکی، ولی فقط خوشگلی اینو میبینه دیگه، به محصول خیلی توجه نمیکنه. حالا شما بهترین قهوه مثلا تو کیسه فریزر تحویل بده هیچکی نمیخره با یه قیمت ارزون، و اگه هزینه خفن برای بسته‌بندیتون بکنید ارزش داره. پیشنهاد حاج محمد به شما. برمیگرده هزینه کنید، مشتری میاد سمتتون، جذب میشه، پولشو در میارید. و این قهوه ناب محمدی رو که با هم یه رست کردیم و دلتون نخواد فردا صبح میخوام کاپ کنم، ناب محمدی حالش رو ببریم. امیدوارم از این رست دلنشین کلمبیا تولدو لذت کافی رو با حاج محمد برده باشید. سابسکرایب چنل حاج محمد یادتون نره، ویدیوهای رست و توضیحات قهوه، دونه سبز مونه سبز همه رو ببینید، حالش رو ببرید. هر سوالی داشتید از حاج محمد میپرسید، جواب میدم ایمیدیتلی، سریعا. دوستتون دارم، بهتره کنید، بهترینا براتون اتفاق بیفته. تا ویدیوهای بعدی، خدافظ.